امروز در جمهوری اسلامی ایران انتخابات پارلمانتی جریان دارد. هر یک نامزد کرسی وکیل پارلمان یا خود مجلس شورای اسلامی قبل از انتخابات از طرف یک نهاد زیر نظارت روحانیان تندگرای اسلامی تفتیش شد و نامزدی هزارها داوطلب اصلاحات خواه و معتدل از شرکت در سبقت انتخاباتی محروم شدند. شورای نگهبان قانون اساسی 7148 نامزد را برای شرکت در انتخابات تصدیق کرد. نامزدی 9000 ایرانی دیگر که برای 290 کرسی پارلمان تلاش داشتند رد شده است. از جمله نامزدی 90 داوطلبی که در پارلمانت کنونی وکیل هستند برای سبقت انتخاباتی از طرف شورای نگهبان پذیرفته نشد. اکثر رد شدگان همچون سیاستمداران معتدل و اصلاحات خواه شناخته می شوند. در صحبت با ریترز، یک رای دهنده ایرانی اظهار امید کرد که پارلمانت آینده برای بهبود وضع اقتصادی اقدام خواهد کرد. بهتر بشه انشالله، شرایط مردم فاصلشون با حداقل دولت کمتر بشه. در عرفه انتخابات ایالات متحده آمریکا بر مقابل 5 مقامدار نهادهای انتخاباتی و از جمله دبیر شورای نگهبان احمد جنتی تحریم اعلان کرد، زیرا به قول نماینده خاص ایالات متحده آمریکا در امور ایران برایان هوک، آنها مردم ایران را از انتخابات آزاد و عادلانه محروم نمودند. در سال 2010 وقت ایرانی ها بر ضد انتخابات ساخته اعتراض نمودند، جنتی به تعقیب اعتراضگران از سوی رژیم بهای بلند داد. او دعوت کرد که مجازات بیشتر شده تا توقف اعتراض ها ادامه کند. جنتی باز با آن معروف است که در هر پیتی مناسب مرگ بر امریکا و مرگ بر اسرائیل را آرزو می کند. حوزه های انتخاباتی ساعت 8 صبح به وقت تهران باز شده، آوازدهی ساعت 6 بیگاه یعنی ساعت 7:30 وقت تاجیکستان خاتمه می یابد.